از قعر دلی سیاه تا اوج زحل، کردم همه مشکلات گیتی را حل. بیرون جستم ز بند هر مکر و حیل، هر بند گشاده شد مگر بند اجل. با دشمن من چو دوست بسیار نشست، با دوست نبایدم دیگر بار نشست. پرهیز از آن شکر که با زهر آمیخت، بگریز از آن مگس که با مار نشست. با این دو سه نادان که چنین می دانند، از جهل که دانای جهان آنانند. خر باش که این جماعه از فرط خری، هر کو نخر است کافرش می دانند. کفری چو من گزاف و آسان نبود، محکمتر از ایمان من ایمان نبود. در دهر چو من یکی و آن هم کافر، پس در همه دهر یک مسلمان نبود.